سلام، با یه مکس ماندی در خدمتتون هستیم. 25 مارس 2024 طبق معمول تا 13 روز ما باید بگیم عیدتون مبارک، عیدتون مبارک، نوروز مبارک. این هفته نوبتی هم باشه، نوبت آقای نخست وزیر مردمیه. شاب اینو نمیگم، اینو میگم. بله، نخست وزیر مردمی و داستان مالیات کربن و آخر برنامه هم اون کسایی که دوستانی که نگران بودن از آخر ویدیوی هفته پیش نگران وضعیت من بودن، یه برنامه در شهر داریم که نشون میده بعد از اون ماجرا چه اتفاقی افتاد. قبل از اینکه بریم، اگر که برنامه‌های ما رو دوست دارین و خوشتون میاد، لطفاً لایک کنید، شیر کنید و برای دوستاتون بفرستین و حتما یوتیوب کانال ما رو فالو کنین، برید اونجا سابسکرایب کنین و اون زنگوله رو فشار بدین تا اولین نفری باشین که دوشنبه‌ها این برنامه رو می‌بینید. با هم دیگه بریم ببینیم چه خبری شد. داستان این هفته ما مالیات کربن یا همون کاربن تکس که از اول اپریل امسال، یعنی حدود یه هفته دیگه دوباره قراره بالا بره. والا ما که نفهمیدیم این چیه. یه پولیه که شما وقتی سوخت فسیلی مثل نفت، بنزین، گازوئیل مصرف میکنین، کامپیوتر ما ایمیل گرفت، دتس اوکی، وقتی مصرف میکنین یه پولی اضافه تر بر قیمت اون نفت و گاز باید بدین که این برای دولت هستش که بتونه تولید کربن کشور کانادا رو به صفر برسونه. ولی من نمیدونم، آقای ترودو میگه این پوله رو ما بهتون برمیگردیم. من نمیدونم چه کاری، این پول از جیب مردم بگیری دوباره به جیب مردم برگردونی. Doing the right things today that support people today that deliver that better future a generation from now. خلاصه کاربن تکس یه چیزیه که دولت باید کلی پول بده، کلی کارمند، کلی کامپیوتر، کلی کاغذ چاپ کنه، یه همچین چکی کلی پول کانادا پست بده بفرسته دم در خونه شما، از جوهر این بگیر، ماشینالاتش بگیر، پول برقش بگیر، پول کامپیوترش بگیر، ببین چقدر هزینه کنه که همچین چکی رو برای شما بفرسته که آخرش هم بگه آقا من پولی از شما نگرفتم. آقا چه کاری، خب همون روز اول این پولا رو ما نگیر. والا من که نفهمیدم، ولی فقط اینو میدونم که اگه واقعا میخوای پول تو جیبت بره، یه دونه پراپرتی ما آوردیم توی نیو مارکت، یه بانگلو با بیسمنت لیگال قانونی که میتونی اون بیسمنتش 1500 600 دلار در ماه اجاره بدی. قیمت خونه‌اش $750,000. اگر دوست داری اطلاعات این خونه رو بگیری، به یکی از اعضای تیم ما که اطلاعاتش روی صفحه هستش همین الان تماس بگیر تا این خونه رو بهت نشون بدن. حالا ببینیم نخست وزیرای استانی در مورد این کاربن تکس چی میگن. مثلا نخست وزیر استان اونتاریو چی میگه؟ You know, the carbon tax is the worst tax you could ever put on the backs of people, and I can't believe the federal government is actually going to hike the gas tax by 23%. Like, what don't you get? I've told them over and over again, the number one issue with people is affordability, affordable homes, affordable groceries, and affordable gas. And what drives up the inflation is energy cost. When you're gouging people at the pumps, they're already taking, 17.5 cents compared to where we reduced it by 10.7 cents. Guys, wake up, smell the coffee. Like, what don't you understand? Cancel this carbon tax, put it on hold, do whatever, and if you don't, the people of Canada are going to annihilate you when the election comes up. Simple as that. نخست وزیر آلبرتا چی میگه؟ I do believe that if we're really concerned about affordability and inflation, that the tax is too high. نخست وزیر PEI، نخست وزیر ساسکچوان. دریابندری چی میگه؟ آشوری چی میگه؟ عنایت چی میگه؟ 7 از نخست وزیرای استانی کانادا، یعنی از 10 تا استان کانادا 7 تاشون مخالف این داستان هستن. 7 premiers are asking Justin Trudeau to halt that increase. And in response, Trudeau said the tax actually leaves most Canadians better off financially. ولی ببین آقای ترودو عوضش چی میگه. And that's an easy thing for short-term politicians, short-term thinker politicians, to say, oh, we'll get rid of the price. But my job is not to be popular. My job, although it helps. آره، فقط تو خوبی. تو خوبی، تو ماهی، فدات بشم الهی، الهی، الهی. از اونجایی که ایشون خودشون خیلی مواظب محیط زیست هستن، وقتی خبرنگار ازشون میپرسه که شما این بطری پلاستیکی رو تو خونه‌تون استفاده میکنی یا نه، ایشون میگه که ما اصلا توی کاغذ آب میخوریم. حالا باورتون نمیشه، خودتون ببینید. And what do you and your family do to cut back on plastics?
We have recently switched to drinking water bottles out of when we have water bottles out of a plastic. Away from plastic towards paper, like drink box water bottles. واقعیتش اینه که این افزایش هزینه کربن تأثیر تصاعدی تو اقتصاد داره. یعنی از حمل و نقل مصالح ساختمانی گرفته تا مواد غذایی همه رو تحت تاثیر قرار خواهد داد و باز هم ما در ماه‌های آینده شاهد تورم بیشتری باید توی قیمت همه چیز باشیم، برای اینکه قیمت انرژی تاثیرگذار هست برای همه چی. و اون افزایش قیمتی که ما در ماه آینده خواهیم دید با این چکایی که دولت میفرسته در حقیقت پوشش داده نمیشه و مطمئن باشین هزینه تورم و تورم تصاعدی که ایجاد خواهد کرد با اون چکا پوشش داده نمیشه. اگه تا اینجا ویدیو رو خوشت اومده حتما لایکش کن، برای دوستت سند کن. و اما یه پروژه‌ای بود توی ریچموند هیل به نام رایزن روز که 2 هفته پیش معرفیتون کردم. به سرعت این پروژه رفت، تموم شد و کاملا سولداد شد. اگه دنبال پروژه‌های خوب هستی، می‌خوای نفر اولیت باشی که اینا رو ببینی و اطلاعاتش رو بگیری، حتما با یکی از اعضای تیم ما تماس بگیر که ما شما رو توی لیست VIP بذاریم برای پروژه بعدی اولین نفر باشه که اونا رو می‌گیری. اما هفته گذشته آخر ویدیو یه اتفاقی واسه من افتاد که خیلی بچه‌ها خیلی نگران شدن، با من تماس گرفتن که چه اتفاقی افتاد. واقعیتش خیلی اتفاقی نیفتاد. منو بردن یه چند تا سوالای خیلی ساده اینا کردن و بعدش گفتم برو خونه‌تون و هیچ مشکلی نداری. I am very sorry I did all of these under influence of enemy satellite TV channels like you and me and Canada International. One day a guy came to my office and he said, I will give you lots of money to do these videos, and I'm very sorry that I did that. What was his name? His name was something like Pierre Poilievre, something like that.